همه شمایی که دارید این ویدیو رو نگاه میکنید. من آزاده جدلی هستم. امروز با هم یه آنباکسینگ باحال داشته باشیم. من یه میکروفون خریدم از دیجیکالا که امروز برام رسیده. میکروفون بویا مدل M1 هست که من میخوام برای تولید دوره‌های آموزشی که قراره انجامش بدم و خلقش کنم و ویدیوهای آموزشی ازش استفاده کنم. پس بریم که با هم بازیش کنیم. ویوای M1 و حالا میخوام بازش کنم. خب اینجا اینجوریه، یه کیت چرمی داره، یه چی داره. خب یه کاتالوگه، یه کارت گارانتی که عملاً به درد نمیخوره تو ایران. اینم یه کیف چرمیه که داخلش این سری شسته هست. خب این نویزگیر داریم، باتری و از این تبدیل فیشا برای یه سری جای دیگه که میشه استفاده کرد. مثلا ممکنه یه سری ها بزنن تو گیتارشون یا تو پیانوشون یا جای دیگه. این هم گیره یقه‌ایشه که بهش بس میشه بعد به لباس بس. خود میکروفونه یه سیم بلند داره، فکر میکنم 6 متری باشه. البته خیلی هم میگن خیلی بلنده ولی به نظر من اوکیه، چون وقتی که زیاد از گوشی فاصله داشته باشیم خیلی به در میخوره. خب و اینجاشون وقتی که باز میکنیم جای باتریشه، اینجا باتری قرار میگیره برای اینکه تقویتش کنه و اینم دکمه آن و آفشه. خب من سعی میکنم یه ویدیو براتون بگیرم که اختلاف صدای الانم و با وقتی که با میکروفون دارم باتون حرف میزنم و بهتر متوجه بشید. اینم که خود میکروفونه و این نویزگیر بهش بس میشه. و این گیره هم برای وصل شدن به یقه باز به اینجا وصل میشه و بعد میتونیم به لباس وصل میشه. خب فعلا خدافظ. خب سلام دوباره. الان من میکروفون رو وصل کردم به همون جایی که ما هندزفریمون رو وصل میکنیم به گوشی، چون یه جک 3.5 میلیمتری داره و دقت میکنید که اختلاف صدا خیلی زیاده و من حس کردم برای کارهایی که پیش رو دارم خب اینو نیاز دارم، چون هم برای خودم و هم برای شما ارزش زیادی قائل هستم و میخوام دوره‌های واقعا با کیفیت و حرفه‌ای براتون درست کنم و آموزش‌های ویدیویی رایگان که واقعا به همون بتونه کمک کنه، به هر کسی که اول راه، وسط راه، حتی خیلی چیزا از ما بیشتر میدونه، بتونیم از این آموزش‌ها استفاده کنیم، از آدم‌های بزرگی که قراره سر
راه من قرار بگیرن و تو این مسیر کمکم کنن و کلی اتفاق باحال دیگه که هنوز هیچ ایده‌ای در موردشون ندارم، ولی میدونم که خیلی اتفاق خوبیه، اینو ازش خیلی مطمئن هستم. پس خیلی شاد باشید، خیلی خوشحال باشید، خیلی کیف کنید تا من برگردم. فعلا خداحافظ.